اینا نمیشینن که اینا بشینن لر و برخواهی بکنن و پاکستان بیای کشته بره و ما همچنان بر عواطف هموطنان ما که در پی لر و برخواهی وقتی میبینه از درون افغانستان دیگه یک مجموعه و جریان های سیاسی منتظر عواطف هموطنان ما که در پی لر و برخواهی وقتی میبینه از درون افغانستان دیگه یک مجموعه و جریان اینا نمیشینن که اینا بشینن لر و برخواهی بکنن و پاکستان بیای کشته بره و ما همچنان بر طبل اینا نمیشینن که اینا بشینن لر و برخواهی بکنن و پاکستان بیای کشته بره و ما همچنان هیجانات و عواطف دشمنی بی پایان با پاکستان کوبیده بریم. نه، وقت از این رسیده، آگاهی لازم در این حد رسیده که در درون فضای سیاست افغانستان و در نزد انسان افغانستان که هم از خود بپرسه که با پاکستان چی دشمنی داره و هم از پاکستان بپرسه که با ما چی دشمنی داری. بنابراین برگزاری نشست که در لندن برگزار شده و ادامه هم دور اول نشست اسلام آباد هست و اکثریت اعضایی که در اونجا شرکت کرده بود اینجا هستن و دوستانی که در دور اول شرکت نکرده بود حالا در لندن حضور دارن. آدم‌های از درون جامعه پشتون هست، از درون جامعه تاجیک هست، از درون جامعه ازبک هست، از درون جامعه هزاره هست و از گروه‌ها و تیپ‌های متفاوت هست که دور هم نشستن صحبت میکنن و حرف میزنن. یک مجموعه هایی که حالا آمدن میگه این انحصار شده و اینا حذف صورت گرفته و یک ایده را حذف کردن. نه، شما قصه تان معلومه.